نشر على فالوزة شم شعبت نیش پاکیج. تو داری واسه نداد. استشوار کرده نه نبود این زنا بگی. استشوار نبود این زنا بگی. اسمع واسه نیست. یعنی کسی نمی‌کنه. اینا لازم گرفتم رو بکنه. نواز شریف زرداری و روزار تقسیم بدی. یه روز شاید فقط در تاریخ زمین باشه. در سیبیل فروشه بچار میگرد نخواهد میشه. هیچ چیز رو نشون باید